السلام علیکم دوستای گل و مهربان، امیدوارم که جور و صحتمند و سلامت باشین. خوش آمدین در برنامه وایس آف هزاره نیوز. و امروز که خبری را که برده شما آوردم از هزاره جرگه است که هزاره جرگه از گذشته 5 ماه خدمات خود در بین هزاره تاون شروع کرده و در مابین از این هزاره جرگه که نفرا شامل است یا امو تعدادی که شامل است، تمام سرچنده ها و قوم موجود است. کلانه قوم که در اینجا هزاره جرگه تشکیل گرفت و بعد از او که هزاره جرگه اولنا فیصله خورا بله فیصله فاتحه کده که باید فاتحه خرج و مصارف کمتر شونه و فاتحه باید بعد شرط گرفته شونه و قدازی قاطی تا 3 روز که در اگو خانه فوتی میشه باید اونجا کس زیاد نان و از این چیزا باید در اونجا دخانه زنا رشکش نکنه، بله زنا چری کنه گرفتار از خودگون خواسته. بله از این فیصله شد که فاتحه را بعد از شرط بگیره و خرج فاتحه را کمتر بگیره و امو پیسه که ممنه از او خرج که کم شونه پیسه ممنه باز او پیسه را بله واجباتی از او میت خرج شونه که اگر روزش من در روزش گرفته شونه، اگر نماش من در نماش گرفته شونه، بله از این چیزا. خب دوستا این دفعه هزاره جرگه که دومنه فیصله را کرده که از گذشته 3 ماه بله از این چیز میتینگ هزاره جرگه جاری بوده در بین هزاره تاون و این مسئله عروسی بوده که در این سلسله که از گذشته 3 ماه هزاره جرگه در مختلف جای هزاره تاون میتینگ برگزار کرد و متفقه فیصله در بله مصارف عروسی، در باره مشکلات عروسی، در باره از او رسم و رواجا که زیاد بیجای بوده در باره از او گپ زده شد و فیصله شده که بعد از خرج و مصارف عروسی کمتر گرفته شونه و برای عروسی کالا که گرفته میشه باید کالا ارزانتر باشه تا خانه 30,000 باشه و برای کالا گرفته اگر در بازار موره باید کمتر نفر بوره و درباره مختلف چیزای عروسی کسته گپشپ شده و امید مونم که این ویدیو را شما تاخیر تو خرین و هزاره جرگه که دیروز فیصله کده و فیصله اونا در این ویدیو گپ زده. شما میتونین که مکمل ویدیو را تو خرین و معلومات بگیرین و بریم یالی سون طرف هزاره جرگه که فیصله شده دیروز. بسم الله الرحمن الرحیم. بیننده های عزیز و اعضای هزاره جرگه هزارتان، السلام علیکم. قبلا در خدمت بیننده ها گفته شده بود که هزاره جرگه مدتی 6-7 ماه که تمام زیرکا مسئولین هزارتان و سادات محترم دیگر علما هر کس به اینجا منبر هزاره جرگه و هزاره جرگه برای خیر مردم، برای منافع از این ملت هزارتان، برای بهبودی از اینا همیشه در خدمت مردم و شب و روز کوشش میکنه که یک کاری بتونه که خدمتی بتونه برای از این مردم انجام بده. و همینطور دوسه مسائلی که در هزارتان کیسی تولی بوده یا ریزه پیزه مسائلا بوده، اونا همه از توسط امزی هزاره جرگه که در عدالت‌های پاکستان هم نشده بود، هزاره جرگه او مسائل را حل. و انشاءالله در آینده امیده که امی هزاره جرگه درباره بجلی هزارتان، درباره گیس هزارتان، درباره منشیاتی که در هزارتان، درباره ای که قدر جوانای از ما دمنه منشیات رو نشرفته و در این راستا انشاءالله امید است که هزاره جرگه برپور کار مونه و یک قدرتی عظیم است که از تمام قشر از سرچنده ها و تمام معتبرین هزارتان منی هزاره جرگه سهیم است منبر هزاره جرگه. امروز در خانه کربلایی علی مدد در بشیر تاون این جلسه برگزار شده و پیش از این مسائل فاتحه در خدمت برادرها گفته شد که آجی آقا بیان میکنه و یک چند نکات درباره عروسی است که او را هم امروز ایشان بیان خواهد کرد. دیگه ما از جانب خود سلام برای همه بینندگان و خصوصا بزرگایی که هزاره جرگه است سلام تقدیم منم و خدا حافظ.
بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین والسلام علی رسوله الامین به نام خدا و با درود بر ارواح اهل شهدا و عرض سلام و ادب و احترام خدمت همه اهالیان محترم هزاران ما به خاطر اینکه زیاد طولانی نشود صحبت های مقدمه را جناب نصایب کردن راجع چند کلمه به مسئله فاتحه چون که قبلا بیشتر از 2 ماه پیشی اعلام شده و اجرایی هم شده اکثر جاها به خاطر روی نیازهای جامعه مشکلاتایی که در جامعه موجود بود البته بعضی جاها کم بعضی جاها هنوز 10% مشکلاتایی که مانده شاید بعضی دوستا شاید سوی تفاهم شده یا صحیح تفهیم نشده یا صحیح اطلاع رسانی نشده امیدوارم که با تفاهم با گفتگو این دوستا این مسئله را اجرا کنه جاهایی که نیاز اگر دوستایی که مثلا اطلاع رسانی نشده هزاره جرگه تصمیم داره کنه با اونا صحبت کنه به خاطر که این مسئله یک مسئله شخصی نیا نفش شخصی نیا مشکل یک فرد یا یک چاندن یا مشکل کل اهالیان کسایی که در امی هزاران زندگی نه و به خاطر که مشکلات های عمومی که وجود داشت اینا 6 تا مسائل حلاجی کردن و گفتن که باید روی دلیلایی که وجود داره باید این فاتحه از پیش از اون و بعد از اون انتقال پیدا کنه که این تقریبا 90% چی شده تطبیق شده آره کم مشکلاتایی که مانده ما از همه دیگه عزیزانی که اگر اطلاع رسانی نشده یا دچار تفاهم از اونا خواهشمندیم که با طریق گفتگو از طریق جلسه گفتگوی سازنده این مشکل حل شد. امیدواریم که این مسئله تطبیق شده. امروز همون قسمی که هم از مردم میشنویم که چون هزاره جرگه میگه تمام مسئله فاتحه را گفته و مشکلات های دیگر را نگفته. عالم صاحب گفتن که خیلی مسائل های دیگر و اجنده های دیگر روی دست داره. امروز یک از اجنده های بسیار زیاد گفته میشه بین مردم از نیازهای روزه جامعه مسئله عروسی، مسئله هزینه های عروسی، مسئله رواج های گوناگون. در این قسمت البته هزاره جرگه شاید طی 1 ماه روی از این مسائل بحث کنه چون بسیار دارای ابعاد زیاده، دارای رواج‌های گوناگون، دارای باریکی‌های زیاده و یک سری مسائل را به توافق رسانده که البته قبلا شاید با کاغذ ازی یا نوشته ازی از طریق میدیا بیرون شده باشه اما امروز در این جلسه دوستا خواستن که از طریق میدیا و اطلاع عمومی بزرگان عزیزان و مردم شریف هزاران برسانه تا که آنچه به خیر جامعه باشه دوستایی را به خیر تشخیص دادن همین تطبیق شود تا خلاصه یک راه سازنده، یک راه کوتاه، یک راه خلاصه همه مردم بتونه او را اجرا کنه انجام داده بتونه خلاصه اون مردم امور را بین مردم رایج کنه. ما رو به خاطر از اینکه جلوگیری از زیاد وقت زیاد طولانی نشنه و ما فقط همون متنی که عزیزای هزاره تاون را رویش توافق کردن هزاره جرگه این را مختصر میخوانم. اینا دارای 12 ماده که اینجا گفته به دنبال یک سری اصلاحات در مسائل فاتحه خوانی اینا اعضای هزاره جرگه در رابطه با مسائل عروسی و مصارف آن پرداخته و آن را مورد بحث و ارزیابی قرار دادن و بعد از جلسات متعدد و بررسی همه جانبه موارد ذیل را به تصویب رسانیده. یا مالیه که حق عروس خانم‌ها باید مطابق پول رایج کشور تعیین گردد چون فعلا در این کشور زندگی نیم عزیزا امیر دختر خانمایی که میخوای مالیه برای خود تعیین کنه خوبه که باید مطابق با پول رایج اینجا باشه چون خیلی وقتی مسائل های کشمکش های پیش میاد خیلی جنجالا روی از پیش میاد کسی که بار آزادی میگه یکی پول میگه یکی دیگه میگه روی تعیین از روی مسائل های دیگه خیلی کشمکش های در گذشته به وجود آمده
گفتش که باید کم میره زیاد میره چندی که میره باید مطابق با همین پول رئیس اجرا باشه. دو، در مورد خرید طلا برای عروس باید قدر توان و تمکن مالی داماد ملاحظه کرد. آنچه که در توان باشه فراتر از توان خودش با معنای بیرو کردن دیگر، یعنی میره ما هزار جرگاز همه از اضافه نه که باید قسمت مصالحه صورت گیرد. عروس نباید آن را فراتر از توان مالی داماد مطالبه نماید. کنجور مطلب فهمی داشته باشه. سه، در کلیه مسائل عروسی از قبیل خانه طلبی و خانه بلدی، پایوازیا، ایدیا و تبادل تحفه و لباس صرف برای فامیل های درجه یک عروس و داماد مجاز و بیشتر از آن مجاز نیست و تخلف شنیده میشه. یک سر رواجای پراکنده در جامعه رواج شده بود که تبادل کمبل بود و لباس های گوناگون، 50 دست لباس، 100 دست لباس. حالا گفته شده اگر خانه بلدی، خانه طلبی، اگر پایوازی، اگر ایدیه، ابو فامیل های درجه اولی عروس و داماد باید که تبادل نکن از امی اسراف و با توجه به قیمتی های کسر از اسراف جلوگیری صورت درجه اول معرفی درجه اول فامیل های درجه اولی عروس و داماد، پدر، مادر، برادر، خواهر، اینا پدر کلان، مادر کلان، اینا فامیل های درجه اول گفته میشه. خب چهار، درباره خرید و یا کرایه لباس عروس برای شب و روز عروسی توصیه می‌کرد که بالاتر از مبلغ 30,000 روپیه نباید هزینه شد. مواردهایی هم شده که برای خرید برای تهیه لباس عروسی برای یک شب تا 2,300 روپیه هم هزینه شده که اون دیگه فقط برای یک شب یا برای یک چند ساعت که بعد اون دیگه دوباره در بخور نیه. حالا شاید خیلی از توانشی نباشه برای اینکه خلاصه همی از اسرافی اجاز جلوگیری شد. دیگه گفته باید یک لباسی مناسب با 30,000 میشه مثلا خوشیخ سفری. و همچنین در مورد تهیه لباس داماد نیز صرفه‌جویی و اعتدال صورت بگیرد. یک لباسی متناسب. 5. در مراسم عروسی خانواده‌های عروس و داماد و اقارب و دوستان نزدیک و همسایگان هر دو طرف اشتراک می‌توانند. لازم به ذکر که کل مهمان از 700 نفر بیشتر دعوت داده نشد. گفته اگر مراسم عروسی که صورت میگیره از فامیلای عروس و داماد، فامیلای درجه یکش، همسایه‌اش، رشته‌دارش، اما در حدود دور و بر 700 نفر. از ایجادش حقیقتشان چی که در هزار تاون تجربه نشان داده نه خدمت میشه، نه میماندار، نه از لذت و از جلسه نه صحیح خدمت میشه و اسراف هم است. مناسب هم نیست. میگفتش که دور و بر اکثرش دور و بر 700 نفر آن از اون پایین هر کسی بین خود توافق کنه مشکل وجود نداره. خب دور واجه در هنگام رخصتی عروس به کلی ممنوع. فایرینگ هوایی نیز مجاز نیست و باید به طور جدی از آن جلوگیری صورت گیرد. بعضی موارد فایرینگ هایی صورت میگیرد که همه مردم از این کار متنفرند، اما باز هم بعضی موارد فایرینگ شنیده میشه که هیچ کس همزه لذت نمیبره جز تنفر و همزه باید جدی جلوگیری صورت بگیرد. 8. تخت خینه که معمولا قبل از عروسی گرفته می شود یک مصرف اضافی بوده و در آینده نباید گرفته شود. تخت خینه را در شادی حالا میگرفت دیگه گفته باید گرفته نشود. خب از مراسم شیرین خوری و عروسی تنها یک از آنها مجازه که در شادی حال برگزار شد. با خاطر اینکه زیاد اسراف‌های زیاد نشوند گفته از میان عروسی و شیرین خوری حالا یکش مختصر میکنه در خانه در سویه اندازه‌ای که در خانه گفت یکش گفته در شادی حال گرفته شد. خب ماده بعد برای خرید لباس و لوازم عروس تعداد محدودی از خانم‌ها مجازه که برای خرید در بازار رفته و از افراد زیاد جدا جلوگیری صورت گیرد. بعضی موارد به خاطر تهیه لباس عروس موترهای چند موتر قطار میشن روزهای خلاصه از صبح تا شب شاید بعضی‌ها در بازار دکان گفته برای تهیه لباس خدا نفر نیاز نیست، چند نفر نزدیکای عروس یا داماد برای تهیه لباس کنه کافیه.
خب ماده بعدیش گفته ساختن تخت مخصوصی که بعضی اوقات از جانب مالکان شادی حال با پول گزاف صاحب توی ساخته می شود و آینده مجاز نیست. یک سری تخت‌های جدیداً رسم شده که او با پیسه اضافی به سویه خیلی بالا جور میشه. همین شاید برای بعضی ها مقدور نباشه، گفته باید ساختن شود. هر چیزی که شادی حال موجود داره با مساویه خودش که لایتینگ میز و شوکی و ساختار کردن کافیه. خب در پایان اعضای جرگه یک تاکید دیگر کرده، گفته در پایان لازم به ذکر که به خاطر حفظ حرمت عروس خانم و خانواده های شرکت کننده در مراسم عروسی از گرفتن عکس و فیلم برداری توسط افراد غیر مجاز جدا جلوگیری صورت گرفت. یک موضوعش من داره میگه تخت چیز مراسم شیرینی خوری و شال گفته یک چیز دیگه علمی باز گفته توسط افراد خودسر و بخاطر که خانم ها اونجا اثر بعضی فیلم های بیرون دادم شد باعث جنجال میشه، باعث نباید اینا یک ترجمه به زبان اردو است. اگر نیاز دوستای علمی کل چیزهای بود که دوستای بزرگان هزاره جرگه برادران هزاره جرگه بیر فیصله کرد. علمی را از مخلصانه از اهالیان محترم بزرگوار هزارشان خواهشمند از خواهران و برادران که به خاطر از اینکه یک سهولت در جامعه ایجاد شده، حتی برادرای ما که در تمکنی مالی نداره، اقتصادی بالا نداره، اونا بتونن راحت به زندگی می برادرای که بار ملک مایا امو هم ذکر شده در مورد نخوندی بچه. آره اون به دنبالی از زمین بود درباره امور واضح بگی آقای احمدی. یعنی یک نکته قابل توجهی که گفته که در مورد خرید طلا برای عروس باید قدر توان و تمکن مالی داماد ملاحظه کرده. اما داماد به چیزی که توان داره فقط در و ادامه از این هم ده که عروس نباید فراتر از توان مالی داماد در ازای که داماد در چه خرید؟ و یک نکته دیگر اینجی که اشارهش دیگه که بعضی موارد عزیزانی که از بیرون میاد یک سری وجه اضافی میره، از اینا هم خواهش در خلاصه امید قانون را مراعات تا که بتونن قشر پایین جامعه دو کنای از لحاظ اقتصادی بسیاری پایینه، امونا هم بتونن خلاصه با پیش بیده، بتونن برای خود زندگی تشکیل بده، بتونن خوشی خود جشن بگیره و خیلی این باعث رواجای رسم و رواجای گزاف باعث از این میشه که خلاصه جامعه ما دچار آسیب میشه. گفتنم نقامای گل که هزاره جرگه کی فیصله را کرده درباره عروسی. این فیصله سر از 15 جون شروع میشه و سر از 15 جون از تمام قومه که در بین هزاره تان زندگی مونن از تمام چه گزارش است که بله از فیصله هزاره جرگه عمل شونه. شما میتونید نظریات خود را در کامنت بدین برای از ما و وایس اف هزاره نیوز را بله فیسبوک فالو کنین و همچنان وایس اف هزاره نیوز را شما میتونید که بله یوتیوب فالو کنین.